بلک راک 359.6 میلیون دلار بیت کوین خریده. تمام غولای کتای بازار که از خریده رو چرا تو نمیخری؟ چرا من باید نخرم؟ فکر نمیکنین ما و شما همیشه وقت اشتباه میکنیم و 98% ما مکمل بازنده است همیشه وقت اونا کار درست انجام میدن. پس مثل از باید رفتار بکنیم. قیمت بتونه اگه بالا بره 1,09,000 تا 1,10,000 دفعه بعدی که بلند بره میرسه. سلام دوستان عزیز، خدا کنه که جور و صحتمند و سر حال باشین. امروز ما مورد صحبت میکنیم چرا بازارها کرش کرد و چرا بیت کوین از 1,08,000 دلار یک باره به 100,000 دلار دوباره رسید. 1,00,000 شد و فعلا هم بازم میبینید 2% رشد داشته. چی باعث شد که اینقدر بازار افت داشته باشه؟ بریم پشت پرده رو ببینیم که چی است و چی وقت خرید خوب برای بیت کوین است، برای اتریوم است و بازار سهام است که بازار سهام با یک کندل که بسته کرده تا این فریم روزانه یکی از بزرگترین کندلایش بعد از چند سال اخیر بود. یعنی به این قسم یک کندل تا بال بسته نشده بود بازار ازی. ما بریم ببینیم که پشت پرده چی است و فدرال رزرو چی کارا انجام میده و چی وقت بریم بیت کوین بخریم. اولتر از همه میخوایم در مورد از بازار صحبت بکنم که چرا اینا پایین شد. چون گفتن که نرخ بهره را ما تقریبا 2 بار دیگه در سال 2025 پایین میبریم. یکی از اونایی است Fuck your fucking options. Fuck your fucking zero DTE calls. Fuck the economy. Inflation. Your soft landing. I am sick of this shit. Fuck Wall Street. Fuck you all. I'm fucking out. The Federal Reserve Act says what we can own, and we're not looking for a law change. That's the kind of thing for Congress to consider, but we are not looking for a law change. کانگرس باید تصمیم بگیره که ما اجازه نداریم که بریم بیت کوین بخریم و نگاه بکنیم پشت دلار امریکا، در حالی که میگن که باید یه نگاه بکنیم پشت دلار امریکا. و داخل توییت هم نوشته است فعلا در حال حاضر فدرال رزرو اجازه نمیده که اینا برن و بیت کوین بخرن به خاطر پشتیبانی دلار، مثل که طلا را دارن. فعلا قانونشون اجازه را برشان نمیده، ولی بعد شرایط بحران پیش میاد. وقتی بحران بیاد اینا مجبور میشن که برن و سرمایه گذاری بکنن، مثل که در وقت کووید انجام دادن. زمانی که کووید یا کرونا آمد فدرال رزرو اجازه نداشت که بره شرکت ها را اوراقشان قرضه‌ایش بخره یا به طور مثال اوراق قرضه شرکت ها را بره بخره، ولی کار انجام دادن به خاطر از اینکه از اونها حمایت بکنن و بتونن اونها را رشد بده که همون کار انجام دادن. فدرال رزرو اجازه نداره که به نهایت پول چاپ بکنه، اجازه نداره که سر دل خود پول چاپ بکنه. ولی در وقت کرونا کار انجام دادن. قانونشان میگه که نکنین این کارا، ولی اینا انجام میدن. قانون گفته که دلار زیاد چاپ نکنین، ولی اینا چاپ میکنن. قانون بسیار چیزا گفته که باید عملی بکنین، ولی اینا میگن نه قانون. ولیکن اینا قبل از اینکه کار انجام میدن اول میرن و کار خوب پایین میارن. مثلا مثل که روسیه زمانی که طلا را با بانک مرکزی تصمیم گرفتن که طلا را پایین ببرن که پایین بردن، بعدش خودشان خریدن. وقتی که جنگ شروع شد پس دوباره سودا کردن، به خاطر در وقت جنگ طلا بلند میره، به خاطر مصارف جنگ و همه چیز مصارف خود کشور نیاز داشتن که کار انجام دادن. و یک استراتژی است که تمام کشورهای کار انجام میده. و همچنین زمانی که سالایی که 2008 حباب خانه ها و حباب تمام چیزایی که در بازارهای مالی بود از بین رفت، اگر یادتان باشه بانک برادرز بودن و بانک گلدمن ساکس بود که اینا چی میکردن؟ قرضه میدادن به افراد تا اینکه برن خانه بخرن. قیمت بردن بالا، قیمت جعلی را بردن بالا. یک دم خودشان شورت کردن سهام‌ها را، خودشان شورت کردن کل چیزا را و شرط بندی کردن که میلیاردها دلار در جیبشان رفت. و وارن بافت که همین کار انجام داد. یعنی که اول میان یک چیز بدنام میکنن، یک چیز میان مثلا یا بلند میبرن به خاطر شورت گرفتن که فایده بکنن. میگیم که یک چیز میان اول میان نه ما اجازه نداریم که مردم فکر نکنن که بله ما در حال خرید هستیم یا ما میخریم یا ما کدوم کار انجام میدیم. و البته ساده نیست که 1,000,000 دانه بیت کوین پشت سر دلار بگذارن یا بانن اونجا، ولی در طول زمان 1 سال 2 سال 3 سال کار انجام میدن و اینکه مردم بهشون شک نکنن یک وقتی بیان باز قانونی بسازن شک بدون شک کار انجام میشه. و اینکه هیچ شک و شبهه ای ندارم که روز امریکا تمام قدرت از دست خود میگیره و این کارا رو انجام میده. و فدرال رزرو گفته که ما 2 بار دیگه در سال 2025 کات می داشته باشیم نرخ بهره رو، بعدش دوباره بالا خود بردیم و این گپور نزده. خلاص 2 بار کات داریم، شاید نیم بار یک بار دیگه هم 3 بار کات بکنن یا شاید هم همون قسم بگذارن بالا نبرن. اگر بالا ببره که دیگه برای بیت کوین ها اصلا جالب نیست، قیمت میتونه پایین بیاره. ولی به نظر شخصی من 2-3 بار دیگه شاید بتونن بلند ببرن سال 2025 تا ماه جنوری فوریه. به نظر من خوب است. بعد از اون اساسا باید ترس از اینکه از بازار باید خارج شویم هم هست و او را در موردش صحبت خواهیم. و قیمت از هم ببینین از بازار آمریکا تقریبا 1.5 تریلیون دلار خارج شد. واسه کریپتو 3 تریلیون میه، یعنی نصف کریپتو پول خارج شد. ولی بیت کوین برعکس ازی با او اندازه که باید ریزش میکرد مثل S&P نکرد ریزش. روند ازی
زیاد به یک کندل بسیار بزرگ بسته شده، ولی اینجا نه، کندل بزرگ مثل زی بسته نشده. یعنی به این معنی است که بیت کوین پایدارتر بوده نسبت به S&P و همچنین اتریوم در منطقه تقاضای خود قرار گرفت. اون قسمی که دفعه آمد ببینین اتریوم اولا اینجا آمد، بلندترین هایش بود، کف بلندتر، کف پایینتر بود، کف بلندتر، سقف بلندتر اینجا شکستان، هنوز بازم کف بلندتر است. قیمت پس دوباره از اینجا بالا میره به نظر شخصی تا قیمت های 4100 4150 و 40 میتونه قیمت باز بالا بره برای اتریوم. یعنی بالای اتریوم زیادتر بولش است. و همچنین اگه بالای بیت کوین ما ببینیم، بیت کوین که روندش اینجا اسپایک و اینجا کانال داره که ببینیم ماه جنوری و فوریه چی کار انجام میشه. و به نظر من فعلا در این کانالی که قرار داریم فعلا هستیم، کدام چیز خاصه و وقوع نمیپیونده. قیمت بتونه اگه بالا بره 1,09,000 تا 1,10,000 دفعه بعدی که بلند بره میرسه و باز دوباره یک ریزش داشته میباشیم با 1,05,000 1,04,000 باز بلند پایین تا مثلا 1,20,000 1,25,000 اینجا برسونیم، بعد ازش پایین بریم. این قسم کار خواهد کرد. و اینم دلیل از بیت کوین است. خیلی ساده، خیلی خلاص، نیاز به بسیار تحلیل پایینی نیست. بیاین ببینید در مورد بلک راک یا که اینا آیا بیت کوین اتریوم خریدن یا نخریدن، چقدر فعلا دارن داخل والت‌های خود. بیت کوین تاریخ 18 دسامبر که دیروز است، بلک راک 359.6 میلیون دلار بیت کوین خریده. یک روز قبلش 741 میلیون دلار بیت کوین. از اون پیشترش تاریخ 16 418.2 میلیون دلار، 393 میلیون دلار، 431 میلیون روز 11 چیز نخریده. و هر روز 200-300 میلیون دلار تا 500 میلیون دلار میخره. یعنی هر روز نیم میلیارد دلار بیت کوین میخره. نمیفهمی احمق خو نیست، 10 تریلیون دلار پیش است. احمق نیست که کار انجام بده. و این یک چارت دیگه خیلی جالب بود برای من. زمانی که سال 2005 2004 که ETF گلد یا طلا آمد، بلاک راک سرمایه‌گذاری خود شروع کرد و این چارتی که میبینید به این قسم پولای خود بالا برد که 33.2 میلیارد دلار بالای طلا سرمایه‌گذاری کرده که داخل بیت کوین از سال 2024 که فقط سال اول است 57.8 میلیارد دلار سرمایه‌گذاری کرده. ببین از سال 2005 تا سال 2025 که 20 سال میشه، در 20 سال 33.2 میلیارد سرمایه گذاری کرده، ولی فقط در یک سال 2024 55.8 میلیارد دلار سرمایه گذاری کرده. یعنی شما خودتون برین ببینید طلایی که 20 سال قدامت داره و بیت کوینی که فقط از سال 2024 خریده رئیسشه، ببینید چقدر بلک راک بالای ازی بولش است. و اتریوم اگر ببینیم روز گذشته 81 میلیون دلار خرید، از او ابدیت دسامبر 134 میلیون دلار. اما قسم تمام از این میلیون دلار اتریوم خریده بلک راک. اینا خریدای بلک راک است که اتریوم خریده. از 2 دسامبر 55 میلیون، 65 میلیون، 126 میلیون، 292 میلیون، 34 میلیون، 155 میلیون، 81 میلیون. یعنی هر روزی خریده رفته، هر روز اتریوم خریده، هر روزی بیت کوین خریده. فقط یک روز بیت کوین نخریده، دیگه همه روزا اتریوم رفته خریده. و در طرف بازار که سرخ شده و مردم گرگر میلرزن. حالا ببینیم که چقدر بیت کوین داره و چقدر پول پیش بلک راک، فیدلیتی، پیش کسایی که ETF داره است. مارکت کپ پیش بلک راک یا پولی که سرمایه گذاری یعنی پیش بلک راک است 56 میلیارد است. بالای GBTC یا گریسکیل 21 میلیارد است. FBTC 21 میلیارد، 5 میلیارد، 4 میلیارد، 4 2 1 میلیارد، 900 میلیون، 800 میلیون. اینا ببین از گریسکیل است، از فیدلیتی است، از ARK 21 شیرینگ، از بیت وایس است، گریسکیل است. گریسکیل بچهش رفتی بخی پایین. مینی تراستش است، کوچکترش پرو شیرز بیتیز اوکی. وانیک است که 1.41 میلیارد دلار. اینا بیت کوین داره که اینا تمامش حساب بگیری نمیفهم چقدر بیت کوین میشه. یعنی که تمام اینستیتوشن‌ها یا در حال خرید است، فقط ریتیل تریدرها ما و شمایی که کمتون ترید میکنیم با فروش هستیم. پس فکر نمیکنین ما و شما همیشه وقت اشتباه میکنیم و 98% ما مکمل بازنده است همیشه وقت. اونا کار درست انجام میدن. پس مثل از وا باید رفتار بکنیم، مثل از وا باید بریم خرید فروش بکنیم. و خرید فروش شما میتونین داخل صرافی و ارز دیجیتال بکنین با پولای مثلا یورو، دلار، هر چیزی که دارین. نمیگم که یک دفعه برین بیت کوین بخرید. ما 50 دلار، ما 100 دلار، ما 20 دلار بگذارین داخلش. 3-4 سال ادامه بدین. این ویدیویی که بهتون گذاشتیم برای شما گفتیم که چه قسم شما سرمایه گذاری بکنین ماهیانه و این کار اگه 3 سال قبل انجام میدادین چقدر شما فایده گرفتین. و این کار اگه شما 5 سال قبل میدادین چقدر شما فایده گرفتین، حتی با 10 دلار ماهیانه. ویدیو رو حتما برین ببینینش. لینکش هم دیسکریپشن براتون میمونم. اگه من صرافی ندارم یا نمیتونم شروع بکنم، لینک صرافی در پایین ماندم، برین فقط ثبت نام باید بکنین. خیلی هم ساده است، با جیمیل تون با ایمیل تون میتونین ثبت نام بکنین. ثبت نامش هم براتون در این ویدیو بالا میگذارم که برین ببینین چه قسم ثبت نام میشه. خیلی ساده است و برین فقط شروع باید بکنین. صرافی نیاز دارین، ایراز هویت بکنین، پول بندازین، مای 10 15 20 دلار شروع بکنین. تمام غولای کتای بازار که از خریدار است چرا تو نمیخری، چرا ما باید نخرم. البته بدون شک حتما خودتون برین معلومات بکنین و این گپایی که
میزنم و بالایش اعتماد نکنین و برین خودتون دربارهش معلومات بکنین بعدش بخین، نه بالای گپای من و ما سلب صلاحیت میکنم میره. و ببینین اینجا به نام سیمونز کات داخل بایننس هست و با هولدرایی که کسایی که بی ان بی داشتن تقریبا 12% تمام سپلای زیر برای مردم دادن که یک راهی رایگان است که شما میتونید از ارزها برین بگیرین و 10% از تمام مجموعه خود اینا سوختوندن، یعنی 90% تمام ارزهاشون فعلا داخل مارکت است که ایره دانستن قیمتش بلندتر ببرن و ارزش بر زیادتر بدن. یه ارز به نام کات که است و توکنش هم بالای بستر بی ان بی است و وقتی زمانی که بالای بایننس لیست شد اینقدر دانه‌ایش بود و ماکسیممش هم اینقدر دانه است که خیلی زیاد است. $1 اگر بگوین امکان نداره به آسانی 9 تریلیون دانه است، خیلی زیاد است. توکن پیشک سایمون یا کات یک ارز دیجیتال است که به هدف ایجاد شده که یک جامعه هواداری مبتنی بر وب3 طراحی شده است. این توکن از طریق پاداش دهی، دسترسی انحصاری به محتوا، بازی‌های موبایلی و اپلیکیشن‌ها به طرفدارا و گربه سایمون تجربه تعاملی و ارزشمند ارائه میکنه و همچنین با سوزاندن 10% از عرضه ارزششان کمیاب‌تر شده، یعنی کم شد چون دانه‌های خود اینا سوختاندن. با بهره گیری از یک برند شناخته شده و جذب یعنی کات یا همین پیشه‌ای که از کاربران از دنیای وب 2 و وب 3 پتانسیل بالایی برای رشد داره. اگر تیمشان نوآوری و تعامل داشته باشن میتونن قیمت‌های خیلی بلندتر دیگر هم ببینن و تنها بسنده به این نباشه که تنها مثلا به این قیمت باشه، قیمت‌های خیلی بلندتر هم میبینه. و اینجا ببینیم که چه قسم هست. پرایوت سیل اینوستر کسایی که شخصی اینجا اینوست کرده برشون هست، اینقدر از زیر میته تقریبا 13% از زیر، 17% از پابلیک سیل اینوستر هست و هولدرایشون 12.7% هست و کسایی که با فاوندیشنشون 10% هست، با خزانهشون یا تریجریشون 5% هست و فلوک ایدراپ 15% به کسایی که فلوکی داشتن روان کرده و لیکویدیتیش هم 27.30% هم لیکویدیتی مون داخل بازار که خیلی پروژه را جذاب میکنه. به نظر من که میتونه رشد بد نداشته باشه. مثلا نامش هم ازار CAT است که ترید مثلا در بخش اسپات اگر شما بین داخل بایننس اینجا اگر سرچ بکنین مثلا شما کوین میبینین که رو با طلاق هفته داره است تا این فریم 5 دقیقه 15 دقیقه روندش نزولی شده، ولی شما فقط جایی که میتونید وارد شوین است که برین در مورد ارز اول تحقیق بکنین، دوم تحلیل تکنیکال استفاده بکنین، زمانی که ترند نزولی خود به بالا مشکنانه بخرین که قیمتش میتونه بالا بره و بعدش وقتی قیمت بالا رفت مثلا ETH کجا بوده، فرض کنین اینجا 0.070 بوده. حالا فرض کنیم بریم در اسپات، من مثلا میخوایم بخرم در بخش لیمیت، حالا میخوایم مثلا ما چقدر بخرم، مثلا ما میخوایم که $100 از ارز بخرم، چقدر دانه به من میته، ما میخوایم $100 بخرم تقسیم 0.036 میکنم 2777 دانه میته، ضرب بکنم پس دوباره تیچ خود اگر ببین یا نزدیکای دیگه برسه ضرب 0.0 مثلا 7 میسازم پول میشه 194، یعنی تقریبا من $94 فایده کردم. اگر 1000 باشه مثلا 940 رو به فایده کردم، ولی شاید هیچ وقت به وقوع نپیونده و شاید هیچ وقت کار نشه. ولی من میخوام مثلا یک پولای بسیار کم رو بالای از این قسم ارزها بیارم، ریسکش بالاست و ریواردش بالاست. مثلا $10 $5 که شما اگه میارین ریواردش بالاست، شاید برای ETH جدیدتر بزنه و قیمت بسیار بلندتر دیگه رو ببینه و از این لحاظ میتونه که رشد بکنه. و اینجا هم افیشیال وبسایتش هست که شما برین در موردش بخونین چی کارهایی که میکنه، با فلوکی است و کارهایی که میکنن چقدر اینا فعال از داخل سوشال میدیا. مثلا داخل اکس یا همون توییتر 469,000 فالوور دارن و پست‌هاشون هم بد نیست، 26,000 یا میمایشون یا چیزایی که جور میکنن هم بد نیست. سایت رسمیشون هست، برین حتما ببینید در مورد سایت رسمیش. اینجا هم بایننس هست، مارکت کپش مکمل $256 میلیون هست، دومیننس هم 0.0072% مکمل بازار است، ولیومش هم 160 میلیون بوده و اینقدر دانه‌اش داخل بازار است، ماکسیممش دو تا سپلایش هم اینقدر میباشه. و اینم یک معرفی در مورد ارز ازار CAT یا کات بود که به نظر من میتونه رشد بکنم و پولی بسیار کم و ناچیز رو میتونیم که بالاش بگذاریم، نه بسیار زیاده که حالا میلیونر بسازه، یک پولی بسیار کم میتونیم که کار انجام بدیم. اگر میخواین از این قسم ویدیو ببینین حتما ما را در جریان بگذارین، کامنت نوشته بکنین، سابسکرایب داشته باشین ما را و زنگوله را فشار بدین که ویدیو را در اول شما ببینید. و همچنین میخوایم براتون بگم که بازار ارزهای دیجیتال همیشه وقت ریسکی بوده، شاید شما پول خود از دست بدین، پس همیشه وقت اول بین آموزش ببینین، معلومات پیدا بکنین، بعدش وارد از این بازارها شوین، در غیر صورت پولای خود از دست میدین. و ما میخوایم بگیم که ارزهای دیجیتال مثل بیت کوین و اتریوم همیشه وقت سعودی بوده، ما خودم بالاشون بولش هستم، ما خودم خرید میکنم، ما خودم بالاشون سرمایه گذاری میکنم و هیچ پیشنهاد دارم برای شما نمیکنم، شما خودتون تصمیم باید بگیرید. ما خودم میخرم، زیادتر اتریوم میخرم، زیادتر بیت کوین میخرم، زیادتر ارزهایی که پر پتانسیل از میخرم. ما خودم با بچهای وی پی که پیش ما درس میخوان، پیش از اون بر از اونها همچنان ما ارزهایی که خودم میخرم با اونها میگم. البته در سوشال میدیا نمیتونم این کارو بکنم،
کسایی که میخواین صنفای وی آی پی باشن لینک ثبت نام در پایین است، سایت رسمی است، اونجا میتونن ثبت نام بکنن. از خرید و فروش های ما اونجا شما با خبر میشین و هم آموزش میبینین 1 سال و هم از خرید و فروش های ما بر تمام عمر شما میتونید استفاده بکنین. و اینی کارهایی است که من انجام میدم. من بولش هستم، من میخرم ارزهای پر پتانسیل میخرم و من هوادار کریپتو هستم و اگر هوادار کریپتو هستی حتما به کامنت نوشته بکن. الله حافظ، نگهدار همه شما.